سلام بر شما در این فراخبر. از تلاش ها برای بیرون نگه داشتن از انزوای بین المللی و تا هشدار از عملکردهای حکومت سرپرست برای رفتن به انزوای بین المللی، هماهنگ کننده ارتباط راهبردی شورای امنیت ملی آمریکا میگوید که طالبان با تعهد شکنی خودشان را بیشتر در انزوا قرار میدهند. جان کربی میافزاید که اگر طالبان خواهان برسمی از شناختن جامعه جهانی و خواهان کمک‌های مالی و سرمایه‌گذاری هستند، باید به تعهداتشان عمل کنند. اما امارت اسلامی به این باور است که ایالات متحده آمریکا بر تعهدش در برابر حکومت سرپرست عمل نکرده است. چرا هنوز هم دو طرف در فاز اتهام زنی استاده هستند؟ آیا راه بیرون رفت برای این کار وجود دارد؟ اینجا در فراخبر. مهمانان شریک در بحث آقایان دکتر محمد نعیم سخنگوی دفتر سیاسی امارت اسلامی در قطر تا لحظات بعد با ما همراه خواهد بود و همچنان نظام الدین وحدت رئیس حرکت مدافعان منافع ملی افغانستان با ما همراه هستند. آقای وحدت سلام بر شما، به برنامه خوش آمدید. حداقل در همی از وقتی که زمانی که امارت اسلامی به کابل برگشته میدانیم که در مورد تعهدات دوحه پشت سر هم مطرح میشه و حالا هم این موضوع ادامه داره و هر دو طرف هم یکدیگر را به نقض توافقنامه دوحه متهم میکنن. چرا فکر میکنین این تا اینجای کار چنین پیش آمد؟ بله، من هم به نوبه خود از سلام دارم خدمت شما با میهمان عزیز. لطفا یک کمی فرصت در سوال اول بدین که من توضیح بودم که چی اتفاق افتاد در دوحه. ببینین، مبنای اصلی مذاکرات دوحه و که نهایتا به توافقنامه دوحه منجر شد، از امو ابتدای آغاز مذاکرات دو مسئله اساسی جز اجندای دوحه بود که یکیش خروج مسئول قوای آمریکا و متحدینش از افغانستان و بحث دوم تشکیل یک دولت و یا اداره انتقالی با شرکت جمهوریت و طالبان و ضمانت حقوق بشری مردم افغانستان و بخصوص زنان. اینها جزء مواد مندرج مفاهمه دوحه و در این حال مبنای مذاکرات بود بین آمریکا و طالبان از یک طرف و بین طالبان و هیئت جمهوری وقت از طرف دیگر. متاسفانه در پایان مذاکرات هم ایالات متحده آمریکا و هم جهان امارت اسلامی افغانستان و هم جمهوریت متاسفانه هر سه مقصر هستند. بحث اساسی و دومی که حق تعیین سرنوشت مردم افغانستان هست رها کردن و به او بها ندادن و نهایتاً به مقاصد مورد نظر خود که رسیدن دیگه پشت عواقبش برای مردم افغانستان و یکی افغانها در چه موقعیت قرار میگیرن هیچ یکی از این طرفها به این توجه نکرد و هر سی مساویانه مسئولیت دارن و مسئول هستن و هنوز مردم افغانستان با وضاحت و درستی نمیدانه که علت ای عمل هر سه جانب که هنوز نزد مردم افغانستان مسئول هستن چی بود. ای که سران جمهوریت کوتاهی کردن و خیانت کردن یا ایالات متحده آمریکا و یا ای هم که طالبان به تعهدات خود یا به وعده های خود یا به مواد مندرج موافقتنامه عمل نکردن، این باید هر کدام جداگانه وضاحت بتن. یعنی هم جریان امارت اسلامی باید وضاحت بده، هم آمریکایی ها وضاحت کامل باید بتن و هم سران جمهوریت که در اون زمان در قدرت بودن که چه دلیلی یا دلایلی وجود داشت که شما مذاکرات را نیمه رها کردین و نهایتا مردم افغانستان در یک وضعیت بسیار بد قرار دارید. بله. فکر میکنید که خشت های اشتباهی که در توافقنامه دوحه گذاشته شد که کار را به اینجا کشانده، حالا در فاز اتهام زنی استاده است و حالا بحث جمهوریت زیاد مطرح نیست، ولی امارت اسلامی با آمریکا در مقابل هم همین حرف تکرار میکنن. او میگه که شما مقصر هستین، نقص کردین، اینا میگن که شما مقصر هستین. بله، سوال بزرگی که هنوز نزد مردم افغانستان و جهانیان وجود داره همین هست، تا اکنون هم جانب امارت اسلامی و هم آمریکایی ها در پرنسیپ قبول دارن و اعتراف میکنن بار بار در همه جا
و در رسانه های مختلف که گویا تشکیل یک اداره انتقالی یا یک دولت مشترک با جنای جمهوریت، بعضی حقوق بشر و حقوق زنان جزی از مواد مورد توافق در موافقتنامه دوحه بود، اما در عمل هیچ یک به او الزام نشان نمیدن. نه امارات اسلامی، امارات اسلامی میگه نیازی نیست که با موافقتنامه دوحه به او شکل بر بگردیم، برای اینکه در جریان عملی شدن موافقتنامه گویا جانب جمهوریت صحنه را رها کرد، بنابراین دیگه ضرورت به ادامه کار و مذاکره وجود نداشت. ایالات متحده آمریکا که مسئولیت درجه یک را داره، او هم مسئولیت را نمیپذیره و میگه خود افغانها بودن که نهایتا نتانستن به یک تعامل و توافق برسن، زمان زیادی گذشت، ما مجبور بودیم نیروی خود را خارج بکنیم، ولی هیچ کدام از این توجیه کننده ای عمل نیست. بله آقای وحدت، حالا فکر میکنید این توافق نامه و حالا که امارات اسلامی به قدرت برگشته و در اون طرف حرف از انزوای بین المللی زده میشه از سوی آمریکا، با توجه به اینکه هماهنگ کننده ارتباط راهبردی شورای امنیت ملی آمریکا میگه که طالبان با تعهد شکنی خودشان را در انزوا قرار میدهند، با چه سرنوشتی روبرو ساخته و در این طرف مردم افغانستان، امارات اسلامی و در اون طرف چالش های که بر سر راه امارات اسلامی قرار گرفته؟ بله ببینید شما، مشکل هم اینجا از باز یک بار دیگه در ذهن ما هم تصویر دوحه و روزهای قبل از 15 اگست 2001 دوباره زنده میشه و او ایست که هر دو جانب آن چیزی که در موردش فکر نمی کنند و برش پاسخ ندارند و برشان اهمیت نداره، مردم افغانستان و سرنوشتش است. هنوز که هنوز از آمریکایی ها به عین ترتیب اصرارشان بر این هست که گویا ما شما را به رسمیت نمیشناسیم تا زمانی که شما توافقنامه را کاملا اجرایی نکرده باشین، و طرف امارات اسلامی به عین ترتیب مدعی است که ما توافقنامه را اجرا کردم، زمینه را مساعد ساختم، شما قوای خود مسئول کشیدین از افغانستان، اما چون جانب جمهوریت در آخرین روزها صحنه را ترک کرد دیگه نیاز به ادامه کار نبود. یعنی هر دو جانب جواب سربالا میده با مردم افغانستان، نمیخواین وضاحت بدن، نمیخواین بگوین که پس راه سوم چیست. یعنی این خوب ممکن نیست که مردم افغانستان را بگوین که خب اینه تو شد، اتفاق افتاد که قابل پیش بینی نبود، خب بالاخره چی؟ حال ما خب 18 ماه است یک ملت با بدترین فاجعه بشری در تاریخ معاصر خود روبروست، پاسخی از این مردم را کی میده؟ این وضاحت را هر دو جانب هنوز مکلف هستند، در غیر صورت مردم افغانستان ممکن امروز چیزی از شما بزرگترین نقطه ضعف این توافقنامه را همه بحث میدونن که مردم افغانستان نادیده گرفته شد. بدون شک نقطه ضعف بسیار اساسی و مهم هم است. آمریکایی‌ها بیشتر از امارات اسلامی ملامت هستند، برای از اینکه اونا باید پیامد خروج خود را می‌سنجیدند. اول آمریکایی‌ها این را توضیح بکنند که حضورشان در 2001 میلادی به افغانستان بر مبنای چه ضرورتی و چه نیازی و چه مشروعیتی و چه معقولیتی بود، آیا یک استراتژی بود، آیا یک واکنش در برابر حمله 11 سپتامبر بود. در هر دو حال اگر یک استراتژی بود، خب یک اشغال بسیار ظالمانه هست که خروجشان پیامد داره برای ایالات متحده آمریکا، با این کشور ویران شده باید غرامت بپردازه، و اگر این واقعا در عکس العمل به 11 سپتامبر بود، مگر وضعیتی که در 2021 در کابل و در افغانستان وجود داشت چه فرقی با 2001 میلادی داشت؟ ما ولی حالا آمریکایی‌ها در مورد توافق نامه فکر میکنین بعد از بیشتر از یک و نیم سال که امارات مستقر شده چه فکر میکنن؟ اینه چی میخواین؟ آیا این توافق نامه در نزد آمریکایی‌ها مرده است، یک راه دیگر را در پیش میگیرن، یا نه این موضوع تعقیب خواهد شد؟ شما ببینین تو آخرین اظهاراتی که شما از رئیس شورای امنیت ایالات متحده آمریکا دارین، متاسفانه اینها خیلی واضح صحبت نمی کنند. با کمال تاسف که باز جانب امارات اسلامی هم به عین ترتیب اونا هم خیلی وضاحت نمی تن به مردم افغانستان و جهان که خب حالا بالاخره چی باید کرد در این اوضاع و احوال. از یک طرف امارات اسلامی میگه کاملا ما یک حکومت مشروع هستیم، اینا آمادیم، اجماع علمای دینی را برگزار کردیم که 95% شرکت کننده ها اعضای خود حرکت امارات اسلامی افغانستان بودند و طبعا اون نمیتونست یک مجلس نماینده باشه که از هم افغانستان نمایندگی بکنه، حتی علمای غیر طالب در او حضورشان کمرنگ بود، شاید به تعداد 50-60 یا تا 100 نفر هم بوده باشند.
بله. اما در برابر 1,100 نفر به هیچ وجه توجیه پذیر نیست. و دوم از اینکه امارات اسلامی افغانستان چیز دیگه ایره که باید بگویه و پاسخ بده، که کاش که دکتر صاحب نعیم عالمی بودن که سوال متوجه از اونا میشه، او ای است که شما لطفا بفرمایید غیر از حالا بگذاریم از اینکه توافقنامه دوحه چگونه سپوتاژ شده و چگونه تطبیق میشه یا نمیشه، شما بگوین که با چی شیوه و متد شما میخواین مشروعیت ملی را تعریف میکنین اول و چگونه میخواین که او را به دست بیارین. آیا شما به لوی جرگه باور دارین؟ آیا شما به طرف یک انتخابات میرین؟ آیا شما یک اجماع سیاسی میان خود و سایر نیروهای سیاسی و اجتماعی افغانستان را شما خوب بالاخره روشن و واضح برای مردم بگوین که منبع مشروعیت ملی از نظر و دیدگاه شما چی هست؟ خب اما را مطرح میکنن آقای وحدت، بحث شریعت مطرح میکنن، حتی رهبر امارت اسلامی بارها گفته که با دنیا تعامل میکنیم ولی مبنای شریعت است. بله ببینید، ما همه مسلمان هستیم الحمدلله و عیسی از زمین بیشتر از هر کشور اسلامی دیگه مردمش معتقد به اسلام هستن، معتقد به شریعت هستن. ببینید شریعت شما بر مبنای چی؟ شما آیا تمام اجماع تمام علمای افغانستان، یعنی بجز علمایی که در ترکیب امارت اسلامی هستند، آیا شما گرفتین؟ آیا شما میتونین ثابت بسازین که شما نمایندگان یا اجماع عمومی تمام علمای دین در افغانستان هستین که گویا شما باز منبع باشین برای ازی که بتوانین یک حکومت شرعی را و ارزش‌هایش را تعریف بکنین؟ ثانیاً برداشت‌هایی که از شریعت صورت می‌گیره، چرا برداشت شما آنقدر متفاوت با برداشت تمام حکومت‌های اسلامی در طول تاریخ اسلام بعد از 1400 سال تا امروز؟ یک نمونه، یک مثال را شما بیارین که همچون برداشت از شریعت در کجا وجود داشته و یا حال منابع برداشت خود را از شریعت واضح بسازین که این منابع چی هست؟ بله، ولی آقای وحدت، این بگومگوهایی که شد در 1.5 سال هنوز هم ادامه داره. میبینیم همون اعلامیه‌ها تکرار میشه، به تکرار مطرح میشه، مطالبات از سوی هر دو طرف، خواستهای خودشان هم میگن، ولی سرنوشت مردم، پیامدهایش بر زندگیشان، بر تمام سطوح مختلف جامعه چی میتونه باشه؟ تا اینجای کار چی بوده؟ همونطور که تا اینجای کار شما شاهد بودید، ما شاهد هستیم، مردم افغانستان او را عملا با گوشت و پوست و استخوان تجربه میکنند، در حال تجربه کردن هستند، دنیا میبینه وضعیتی که در طول 18 ماه گذشته در افغانستان گذشته، ترس، ارعاب، خشونت، خشونت‌های مختلف روحی، روانی، جسمی، وضعیت آشفته اقتصادی، عدم به رسمیت شناختن و انزوای کامل افغانستان به لحاظ سیاسی اجتماعی، همه و همه اینها فشارهایی هست که همه حال مردم افغانستان را به سختی در آخرین نفس‌ها تحمل میکنه. این بسیار سبکسرانه خواهد بود که در برابر یک ملت، در برابر 40 میلیون انسان کسی جوابی به گفتن نداشته باشه. اول این متوجه ایالات متحده آمریکا است. ایالات متحده آمریکا بدانه که مردم افغانستان اگر امروز در وضعیتی نیستند که از شما بپرسند، مردم افغانستان بالاخره این سوال را پرسیده نیست، بالاخره این وضاحت خواسته نیست، بالاخره شما مسئولیت دارین که خروج خود را و پیامدهای خروج خود را بپذیرین از افغانستان. و او طرف امارت اسلامی من فکر نمی‌کنم، خب چقدر دیگه؟ یک سال دیگه، دو سال دیگه، سه سال دیگه، نهایتاً شما به جز ای که قدرت را به مردم افغانستان دوباره بر بگردانین و یا از مجرای مشروعیت ملی به قدرت بیایین، مطمئن باشین با این شیوه و متد همونطور که تا امروز در این 18 ماه خود شما مشکلات مختلف تجربه کردین، شما انزوای فیری را تجربه میکنین، شما میدانین که مردم افغانستان از شما در داخل افغانستان و حتی در مراکزی بزرگ قدرتتان در قندهار و هلمند و خوست و پکتیا و کنر، ما افغان هستیم، رابطه سیستماتیک و روزمره با مردم خود داریم، هیچ کس از شما راضی نیست. شما نهایتا این قدرت بازور اسلحه نگاه کردن نمیتونین، هر قدر هم که با فشاری بکنین بهتر است که سر وقت است از دو فرمول به یک فرمول لطفا مراجعه بکنین تا که مسئله حل شود، یا اینکه برین در دوباره به مذاکرات دوحه به جای جمهوریت یک مجموعه ای از شخصیت های و طرف اعتماد مردم افغانستان، چهره‌های سیاسی و نمایندگان مردم افغانستان به جای هیئت جمهوریت با اینها بشینین بالای یک دولت انتقالی با تمام اصول و اسلوبی که به کار هست
و نیازهایی که افغانستان امروز داره و توافق برسیدیم که یک دولت مشروع از دل از این مذاکرات بیرون شود و نهایت جهان او را به رسمیت بشناسه، انزوای افغانستان به پایان برسه و ما به حیث یک زندگی خود شروع بکنیم. ما حاضر هستیم با شما یک جو در یک حکومت زندگی بکنیم و کار. ما نگفتیم که شما هم یک بخش از واقعیت های افغانستان امروز هستید، در این هیچ جایی تردید نیست. ولی مشکلی است که ما شما را به هموطنی و برادری قبول داریم ولی شما قبول ندارین. شما میگین که نه شما هیچ کاره نیستین و هم هرچی هست ما هستیم. این درست نیست، یعنی قطعا این به نفع مردم افغانستان که نیست، که قطعا نیست به نفع خود طالبا هم نیست. اونا هم باید متوجه شون که همین حال بیترین فرصت تاریخی هست که با نکنامی حیثیت افغانستان سلامت دیده در سطح جهان. همیشه در اخبار تمام کشورهای دنیا را که ببینین از افغانستان یک تصویر بسیار سیاه تاریک به ذهن مردم جهان میره، در حالی که یک سرزمینی با 5000 سال تاریخ هست که بدون شک هست یک سرزمین نامآور است. ایره به این شکل خدای ناخواسته ذلیل کردن در برابر از خان عامه جهان کار درست نیست. و به آخرین صحبت هایی که رهبر امارات اسلامی گفته میشه که صحبت کرده در مورد فشارهای جامعه جهانی، گفته که هیچ کدام اثری بر امارات اسلامی نخواهد گذاشت. فکر میکنید چی میخواهد بگویه که بر جهان چی پیام داره ای صحبت؟ من متاسف هستم، این اظهارات قطعا انتظارش نمیره، بخاطر این به این معناست که به هر حال ما با حکومت به کار خود ادامه میتیم، حکومت میکنیم با توسل به زوری که داریم و برای ما اهمیت هم نداره که جهان افغانستان به رسمیت بشناسه یا نشناسه، وضعیت اقتصادی خوب شوه یا نشوه، مردم در مصیبت باشن یا نباشن. معنای از این قسم موضع‌گیری و موقفی نمیتونه یک چیز هست که این به هیچ وجه درست نیست. در اون صورت باز مردم افغانستان مجبور هستند که راهی برای نجات خود از این وضعیت پیدا بکنن. اینطور شده نمیتونه که یک جانب بگویه که ما نمیتون هستیم، هر کس خوش است باشه که نیست نباشه. این به این معناست مثل از اینکه آدم در خانه و ملکیت خود یک دفعه به یک عده بگویه که برادر تاتی نمیشه رایی دیده که من برای تو وضع میکنم، میتونی مهربانی باش، نمیتونی برای، در حالی که او وطن ما، سرزمین ما، از کسی ما را از او بیرون کرده نمیتونه، هیچ افغان را نمیتونه بیرون. ما میگیم در سرزمین خود بیایم، ما باور بکنین که همیار توصیه ما به روشنفکرها و سیاسیون هم همیست که زیاد کشمکش داخلی هم بیان ما و طالبان شاید یک راه حل اصولی و منطقی نباشه، ما را دور بسازه از حل مسائل کلانی که پیش روی مردم افغانستان، رنج و مصیبتی که همیال مردم رو متحمل میشه به مراتب بالاتر از منفعت مقطعی سیاسی طالبان و یا مخالفین طالبان است. عرض من ای است که لطفا با حد اقل خواهی، با گذشتن از اضافه خواهی و خدای ناخواسته تکروی و انحصارگری، بیایم باعث یک ملت نشان بدیم که ما استعداد از این ظرفیت از این داریم که میتونیم مشکل خود خودم حل کنیم. حتی امیال به دوها و به آمریکایی ها و به میزای استخباراتی و به اینا هیچ نیازی نیست. امی امارت اسلامی 100 تا شخصیتی درجه اول مملکت را که سوابق نیک دارن در هیچ مسائل دخیل نیستن، از داخل و بیرون طرف مشورت قرار بده، یک بار میاره دعوت بده بشینه امرای امینا صحبت بکنه که وطندارا یک راه حل معقول و منطقی بین پیدا کنیم که خود را از این حالت وضعیت بیرون بکنه. ولی در اون طرف شما در مورد سیاست های جهان هم صحبت کردین، گفتین واضح نیست، مخصوصا از آمریکا را گفتین. خب آمریکا چه بر سر داره؟ فکر میکنید قدم های بعدیش چه خواهد بود با توجه به اینچنین روی کردی را که در قبال امارات اسلامی گرفته، از تعهدات سخن میزنه؟ یا همین گونه فکر میکنین بازی با اعلامیه و بالاخره ادامه خواهد یافت؟ اولا خب از هیچ کشوری به شمول آمریکا توقع ایره که اونها عادلانه برخورد بکنن با سرنوشت همه مردم جهان یقینا این توقع نمیره. عملا هم در تجربه ای که ما و شما افغان ها داشتیم دیدیم که آمریکا دچار یک شکست فاحش اخلاقی است در قضیه افغانستان، یعنی غیر از شکست نظامی و سیاسی که طبعا شکست خورده بدون شک، یک شکست فاحش اخلاقی هم خورده، به خاطر از این که یک دفعه بیا با ادعاهای کلان و ارزش‌های مهم و اساسی را مطرح بکن، 20 سال اونجا باش، خزینه بکن و یک باره و یک دفعه ای از همه اینها بگذر. یعنی من فکر نمی کنم که آمریکا و یا غیر از آمریکا کشورهای دیگه ای که در قضیه افغانستان گویا وقتاً تا وقتاً اظهار نظر میکنن یا اینجا و آنجا تحرکات دیپلماتیکشان دیده میشه، من مشوره ما به افغانایی است که خیلی به اینها امیدوار نباشید. اینها تنها به خاطر مسائل داخلی خود، به خاطر
انتخابات در آمریکا پیش رو هست. پس وقتی دیگه هر از گاهی اینها اظهاراتی میکنن، ادعاهای مبهم بسیار پیچیده، مثلا نمی آخرین اظهارات را شما ببینین که چقدر مبهم است. طالبا اگر تمکین نکنن، این گپی است که از جانب امارات شنیده میشه، ما اونا را به رسمیت نمیشناسیم. خب شما فرض کن اونا تمکین نکردن و شما هم به رسمیت نشناختین، 5 سال 10 سال دیگه هم تیر شد، این تکلیف ما چی میشه با حیث یک ملت؟ این هم شد حرف، اگر شما اینطور نکنین ما شما را به رسمیت نمیشناسیم. نمیگه که اگر شما اینطور نکنین ما به اجماع بین المللی متوسل میشیم، زیر چتر ملل متحد، زیر چتر شورای امنیت، نهایتا برای حل هزی معضله اقدام میکنیم. هیچ یکی از این حرفا مطرح نیست، حرفی نمیست که اگر اینطور نکردی ما هم شما را به رسمیت نمیشناسیم. این تکلیف ما، این فقر فزاینده ای که میهار در افغانستان عملا جان میلیون ها انسان به خطر مواجه است، این مشکلی که حل میکنه. من فکر میکنم ما افغان ها باید متوجه یک گفت شده باشیم. به خدا قسم از من یک چیزی را براتون میگم بسیار صادقانه و مخلصانه، امیدوار هستم مردم من بشنوند صدای مرا، که باور کنین که اگه همیال ما افغان ها تصمیم بگیریم که مشکل خود حل کنیم، در ظرف 6 ماه ما شما وعده میتونم که ما مشکل خود ما حل کرده میتونیم، بدون از اینکه متوقع باشیم که جهان چی میکنه. همه شما به بیترین شخصیت های اجتماعی و سیاسی تان در داخل و بیرون مملکت وصل شوین، باعث یک ملت میلیون ها آدم و اجازه بتین و صلاحیت بتین و نمایندگی بتین که اینها با نمایندگی از شما هم مسئله کشور با دنیا حل بکنن و هم مسئله کشور با امارت اسلامی حل بکنن. تا زمانی که شما رهبری جدید سیاسی را برای افغانستان که افراد کاملا آزموده شده و شفاف با شخصیت و گذشته و بکران پاک، تا زمانی که شما به اینا صلاحیت پیشقدمی ندین، تا زمانی که شما عملا برای حل مشکل خود خودتان دست به کار نشین، از توانایی های بالقوه خود باعث یک ملت استفاده نکنین، منتظر ماندن به یک جامعه جهانی، واجه جامعه جهانی دیگه نفرت انگیز شده. از کی باید انتظار؟ درست آقای وحدت، اگر واضح تر به رویش صحبت کنین، نقشه راه چی است به همین موضوع که میگن که باید خود افغان ها بشینن حل کنن؟ با توجه به این که هر کس، هر تحلیلگر، حالا هر مقام سیاسی که در جمهوریت هم بودن اینجا هم هستن، از راه حل افغانستان سخن میزنن، از امیدواری ها سخن میزنن، ولی نقشه واقعی کدام است؟ سناریوی بهتر فکر میکنید چی است؟ چگونه از کدام مجرا میگذره؟ او هست، وجود داره، چطور ایجاد میشه؟ من صادقانه براتون بگویم هسته ها به وجود آمدن. ما یک ماه که در مذاکره هستیم، تقریبا هر هفته 4-5 شب مذاکرات بسیار فشرده از داخل افغانستان تا بیرون افغانستان در کشورهای مختلف، نهادهای مختلف اجتماعی و سیاسی، عمدتا کسانی که در دوران جمهوریت هم در حاکمیت نبودن. یعنی ما یکی از شروط مایی هست که قدمی را که بعدا ما میخواهیم برداریم، نمیخواهیم مورد سوی زن و سوار مردم افغانستان باشه. بدها نهاد و حزب و سازمان و تشکل سیاسی، همین شب گذشته ما یک مذاکره بسیار معنادار داشتیم، نمیخوایم ما رو نام بگیرم، ما در جریان مذاکرات هستیم. قرار است شورای عالی نجات افغانستان ساخته شود، همه نهادها و شخصیت ها و احزاب و مجموعه های مدنی و اجتماعی به هم وصل شویم، به مردم هم وصل شویم به داخل افغانستان که وصل هم هستیم قسما. نهایتا ما بشینیم با یک مجلس بزرگ افغانی، یک هیئت رهبری در شورای عالی نجات افغانستان انتخاب بکنیم که بعد از این به عنوان آدرس مردم افغانستان از این می آدرس بتونه با جهان و با امارت اسلامی وارد گفتگوهای معنادار، سازنده و نهایت نتیجه مند شود. تا وقتی که ما خود را متشکل نسازیم به حیث یک ملت، خود ما نتوانیم انشیتیف و ابتکار عمل به دست بگیریم و موجودیت خود به حیث یک ملت نتوانیم ثابت بکنیم به جهان، فکر نمی کنم دیگران تا که مجبور نباشند به منافع ما اعتنا بکنند. اگر امارت روی کردش پافشاری بکنه و ادامه به راه را همین گونه که تا اینجا آمده و در اون طرف جهان هم همین گونه به تکرار اعلامیه صادر کنه، ادامه پیدا بکنه، کوتاه‌تر بگوین راه به کجا خواهد کشید؟ ما امیدواری داریم که در امارت هم یک عده شخصیت هایی پیدا شوند که لبیک بگوین از یک مذاکرات فشرده و معنادار سیاسی میان خود و سایر مردم افغانستان. ما هم ترجیح اول مایی هست که اگر بتوانیم چنین راهی را باز بکنیم که از
نتیجه از این گفتگوی معنادار و سازنده بتونیم مشکل خود حل کنیم بهترین راه حل است. بسیار زیاد تشکر آقای نظام الدین وحدت، رئیس حرکت مدافعان منافع ملی افغانستان، خوش آمدین، و از آقای دکتر محمد نعیم که تلاش کردیم متاسفانه وصل نشدن، و از شما بینندگان عزیز هم سپاسگزارم. شب بخیر.